Hello everyone. سلام به همگی. I hope you're having a great time. امیدوارم که اوقات خوب و خوشی داشته باشید. This is American English File Starter. کتاب امریکن انگلیش فایل استارتر هستیم. Third edition. ویرایش سوم. Lesson 6B درس 6B Good morning, good night صبح بخیر شب بخیر Good morning, good night Morning صبح Night شب Good morning صبح بخیر Good night شب بخیر خب گرامر راجع چی هستش؟ Adverbs of frequency قیدهای تکرار. یعنی چی قید تکرار؟ یعنی مثلا میگیم همیشه، بعضی وقتا، معمولا، هیچ وقت، اغلب، گاهی، اینا بهشون میگن adverbs of frequency. vocabulary واژگان a typical day یک روز تیپیکال و معمولی، یه روز روتین. pronunciation تلفظ ی and you sentence rhythm و ریتم جمله، صداهای ی و یو و ریتم جمله. و مکالمه هم بیشتر راجبه what time do you usually یه کاری، یعنی چه ساعتی آیا شما معمولا، حالا اینجا مثلا گفته get up پا شدن، پا میشید، صبح پا میشید. What time do you usually get up؟ و در جواب I اون کار رو at فلان ساعت. I get up at 7. من پا میشم ساعت 7 که قیدهای تکرارم باید اینجا بگید. I usually get up at 7. خب part 1 قسمت 1 listening and speaking مهارت شنیداری و گفتاری. part A read the questions in Are you a morning person? And think about your answers. این قسمت Are you a morning person رو بخونید. یعنی آیا شما یه آدم صبح هستید؟ Morning person. Person یعنی شخص، فرد. یه آدمی هستید که صبح مثلا سحرخیز هستید. Morning person. And think about your answers. و به جواباتون فکر کنید. Think about your answers. خب بریم این قسمت رو بخونیم. Number 1 What time do you usually get up؟ که اینجا هم همون رو پرسیده بود. معمولا ساعت چند پا میشید صبح؟ I always, I usually، من همیشه، من معمولا. Get up پا میشم at ساعتش رو میگید. من همیشه ساعت 6:30 پا میشم. I always get up at 6:30. من همیشه ساعت 7، من معمولا ساعت 7 پا میشم. I usually get up at 7 و الی آخر. Number 2 Do you usually feel tired؟ آیا شما معمولا احساس خستگی میکنید؟ Yes I do. البته که میکنم. No I don't. نه احساس خستگی نمیکنم. Number 3 Do you take a shower or a bath in the morning؟ آیا شما take یعنی گرفتن، take a shower دوش گرفتن or take a bath یا حموم کردن in the morning صبحها. in the morning صبح دوش میگیرید یا حموم میکنید؟ و در جوابش میتونید بگید I take a، مثلا من I take a shower من دوش میگیرم. I take a bath حموم میکنم. یا میتونید بگید I don't take a shower or bath یعنی من دوش یا حموم نمی کنم صبحها. Number 4 Do you always have breakfast؟ breakfast صبحانه breakfast. آیا شما همیشه صبحانه میخورید؟ Do you always have breakfast؟ Yes اگه جواب yes I do البته yes I do. و گفته where کجا، میتونید بگید I always من همیشه have breakfast صبحانه میخورم مثلا at home یعنی خونه. in the kitchen توی آشپزخونه، یا مثلا in the office توی دفتر، یا at work سر کار. جوابهای زیادی میتونید بدید. یا اگه اصلا صبحانه نمیخورید میتونید بگید no I don't have breakfast نه من صبحانه نمیخورم. یا I skip breakfast یعنی صبحانه رو بیخیال میشم، میپیچونم، ردش میکنم. Number 5
What do you have for breakfast? What do you have for breakfast? یا what do you have for breakfast؟ چی میل میکنید واسه یه صبحونه؟ I have، من میخورم چیزهایی که میگید رو for breakfast، واسه یه صبحانه. Number 6. What time do you go to work؟ یا what time do you go to school؟ چه ساعتی های شما میرید سر کار یا مدرسه؟ I go to work، میرم سر کار. I go to school، میرم مدرسه. At، ساعتش رو میگید. Number 7. Do you usually need to hurry in the morning؟ آیا شما معمولا نیازه که عجله کنید صبح؟ آیا باید عجله کنید صبح؟ Yes I do. البته که همش عجله میکنم. No I don't. نه خیلی ریلکسم، عجله نمیکنم. و number 8. Do you like mornings؟ آیا صبح ها رو دوست دارید؟ Yes I do. بله. No I don't. نه. Why؟ چرا؟ Why not؟ چرا نه؟ Because، چون که دلیلشو میگید. خب میریم قسمت بعدی. Look at the photos and listen to Hannah. نگاه به عکس‌ها کنید و گوش بدید به هانا. هانا حالا کیه؟ هانا is a concert planner. یک کسیه که کنسرت ها رو برنامه ریزی میکنه. برنامه ریز کنسرته، یعنی کنسرت ها با برنامه کنسرت ها رو میشینه. Her son، پسر. بچه son یعنی پسر. حالا این هره یعنی مال اون. Her son، پسرش. پس son یعنی پسر. Her son، پسرش. Kit، اسمش کیته. Is 3 years old، 3 سالشه. 3 years old. حالا گفته که answer the questions in A. این قسمت A کجا میشه؟ اینها رو جواب بدید. بر اساس کی؟ بر اساس هنا. و does she like mornings؟ آیا از morning، از صبح خوشش میاد هنا؟ بریم گوش بدیم و حالا اینها رو از قول هنا باید پر کنید. 6.12. Hannah is a concert planner. She has a son, Kit, who's 3 years old. Hannah, what time do you usually get up? I get up at 7 o'clock, but I also get up in the night because Kit usually calls me. Mama! Mama! I tell him to sleep. Kit, go to sleep. But he usually comes into my bed. Do you usually feel tired? Yes, I always feel tired. Do you take a shower or a bath in the morning? I turn on the TV for Kit, and then I take a bath in 5 minutes. Do you always have breakfast? Yes, I need breakfast every day. Where do you have it? I have it in a cafe on the way to work. What do you have for breakfast? I have a coffee, and sometimes I have some toast with avocado. It's delicious. What time do you go to work? The perfect time to leave the house is at 8 o'clock, but we usually leave at 20 after 8. Do you usually need to hurry in the morning? Yes, always. Do you like mornings? Yes, I love mornings Why? because I love my job and I'm happy to go to work. خب بریم ترجمه کنیم. بچه این آی رو میبینید و H که هنا میشه. آی میشه interviewer. interviewer یعنی چی interviewer؟ یعنی که کسی که مصاحبه کرده. اینجا می نویسمش interview. واژه interview یعنی مصاحبه کردن و interviewer یعنی کسی که از هنا داره سوال میپرسه و مصاحبه گر میشه. interviewer. پس این آی اولش همون interviewer هستش. خب سوالی که پرسیده میگه چی؟ میگه که Hannah is a concert planner. یک نفریه که برنامه های کنسرت رو میشینه. She has a son. یک پسر داره. Kit، اسمش کته. Who's 3 years old. که 3 سالشه.
خب میپرسه میگه Hannah, what time do you usually get up? What time do you usually get up? یعنی هنا چه ساعتی آیا شما معمولا پا میشی؟ و هنا میگه I get up at 7. من ساعت 7 پا میشم. خب حالا برگردیم بریم اونجا سوالا رو جواب بدیم، یا اینکه یه بار میخونیم بعد میایم سوالا رو جواب بدیم. But ولی I also get up in the night. ولی من همچنین پا میشم در طی شب. Because Kit usually calls me. چون که کیت معمولا منو صدا میزنه. I tell him to sleep. من بهش میگم که بخوابه. But he usually comes into my bed. ولی معمولا میاد توی تخت من. و دوباره میپرسه Do you usually feel tired? آیا تو معمولا احساس خستگی میکنی؟ و هنا میگه Yes, I always feel tired. آره من همیشه خستم، احساس خستگی میکنم. دوباره میپرسه Do you take a shower or a bath in the morning? آیا تو دوش میگیری یا حموم میکنی صبح in the morning؟ و هنا میگه I turn on the TV for Kit. من روشن میکنم تلویزیون واسه کیت. And then و بعدش I take a bath in 5 minutes. و یه 5 دقیقه حموم میکنم. Do you always have breakfast? آیا تو همیشه صبحانه میخوری؟ و هنا میگه Yes, I need breakfast every day. میگه که آره من هر روز صبحانه رو نیاز دارم. دوباره اینترویور ازش میپرسه Where do you have it? Where do you have it? کجا اون بچه it همون breakfastه. کجا میخوریش؟ و هنم گفته I have it in a cafe on the way to work. I have it in a cafe on the way to work. یعنی من صبحانه رو میخورم توی یه کافه سر راه توی مسیر کار. On the way to work یعنی توی مسیر کار، توی راهی که میرم سر کار. و اینترویور میگه What do you have for breakfast? چی میخوری واسه صبحانه؟ هنا میگه I have a coffee and sometimes I have some toast with avocado. من معمولا یه قهوه میخورم و بعضی وقتا هم sometimes I have some toast. یکم نون توست میخورم with avocado با avocado. It's delicious. خوشمزه است. Delicious. دوباره میپرسه What time do you go to work? ساعت چند میری سر کار؟ هنا میگه The perfect time to leave the house is at 8. بهترین ساعت واسه ترک کردن خونه ساعت 8. But we usually leave at 20 after 8. ولی معمولا ترک میکنیم میزنیم بیرون در ساعت 20 دقیقه بعد از 8. یعنی 8 و 20 دقیقه. 20 after 8. after یعنی بعد از. دوباره میپرسه Do you usually need to hurry in the morning? آیا تو معمولا نیازه که عجله داشته باشی صبح عجله کنی؟ و هنا میگه Yes, always. آره همیشه. دوباره اینترویور میپرسه Do you like mornings? آیا تو صبح رو دوست داری؟ هنا میگه Yes, I love mornings. آره من عاشق صبح هستم. و اینترویور میگه Why? چرا؟ هنا میگه Because I love my job. چون که عاشق شغلم هستم. And I'm happy to go to work. و خیلی خوشحال میشم که میرم سر کار. خب بچه برمیگردیم صفحه 38 و این سوالا رو باید جواب بدیم. گفته که Listen again and write her answers to question 1 to 8 و جواباشو بنویسید. سوال 1 تا 8. خب اینجا ما از خودمون پرسیدیم گفتیم What time do you؟ آیا شما پا میشید؟ با دوستتون سر کلاس این رو هم باید انجام بدید. گفته که همین سوالا رو از پارتنر هم کلاسیتون بپرسید. و برمیگردیم فعلا راجع به هنا اینا رو جواب میدیم و اینجا هم یا بذار اینو بگم. حالا گفته که آیا دوستتون اگه مثلا پسره یا دختره is he or she آیا اون a morning person یک آدم صبحه یعنی کسیه که صبح دوست داره سرخیزه
why چرا why not چرا نیست که جوابش رو باید بگید و برمیگردیم سراغ حنا. خب بچه من متن لیسنینگا رو آوردم اینجا که خیلی راحت‌تر بتونیم سوالا رو جواب بدیم. خب سوال اول چی پرسیده؟ گفته که what time do you usually get up. do you ها رو ما does حنا میگیم. چه ساعت آیا شما میشه چه ساعت آیا حنا. what time does Hannah usually get up. چه ساعتی آیا حنا معمولا پا میشه. اینجا ازش پرسیده بود که I get up at 7. حنا گفت I get up at 7 و اینجا هم جواب میدیم she gets یادتونه سوم شخص she gets up at 7. اوکی. سوال بعدی number 2 do you usually feel tired. آیا خب باید بگیم does Hannah usually feel tired. آیا حنا معمولا احساس خستگی میکنه؟ ازش پرسیده بود yes I always feel tired و I اینجا میشه she. yes she always feel بچه اسم میگیره میشه feels tired. she always feels tired همیشه احساس خستگی میکنه. سوال بعدی do you میشه does Hannah take a shower or bath in the morning. آیا حنا صبح یا دوش میگیره یا حموم میکنه و اینجا هم حنا گفته بود چی I take a bath in 5 minutes. پس جواب میدیم yes yes she بچه یه اسم میگیره takes a bath in 5 minutes. سوال بعدی does Hannah always have breakfast. آیا حنا همیشه صبحانه میخوره؟ where کجا. میایم اینجا I need breakfast every day. پس میگیم yes. اینجا باید بگیم yes بله. she بچه میشه she has breakfast صبحانه میخوره کجا every day. حالا بذار every day بنویسیم every day و برمیگردیم قبل از every day باید مکانش رو بگیم where in a cafe on the way to work. یا حالا میشیم بعد every day هم بگیم she has breakfast every day in a cafe. دوباره does Hannah always have breakfast. yes. where کجا she has breakfast every day هر روز in a cafe on her way to work. Number 5 what does Hannah have for breakfast. حنا معمولا واسه صبحانه چی میخوره؟ she sometimes has she has coffee. بچه قهوه میخوره she has coffee and sometimes some toast with avocado. coffee and sometimes some toast with avocado. she has coffee قهوه میخوره and sometimes و بعضی وقتا she has some toast with avocado. یکم نون توست میخوره با آووکادو. Number 6 what time does Hannah go to work. ساعت چند حنا میره سر کار؟ she usually leaves at 20 after 8. یا میتونیم بگیم she usually leaves at 8:20 8:20 و number 7 do you بچه میشه does Hannah usually need to hurry in the morning.
آیا حنا نیازه که عجله کنه صبحها؟ Yes, always. حالا چجوری باید جواب بدیم؟ میگیم Yes, she always needs to hurry in the morning. و سوال آخر Does Hannah like mornings? Why? آیا حنا از صبح خوشش میاد؟ She loves mornings because she loves her job. پس جوابشو میگیم Yes, she loves mornings because she loves her job and she's happy to go to work. اوکی؟ خب اینجا که اینجا رو با دوستتون باید انجام بدید. از دوستتون همین سوالا رو بپرسید که قسمت 1 انجام دادیم و گفته آیا دوستتون یک آدم صبح هستش، یعنی صبح ها رو دوست داره؟ چرا که نه، چرا نه. و سوالش رو با because جواب میدید. because he, because she، چون که اون. Part 2 قسمت 2 vocabulary واژگان. A typical day یک روز تیپیکال و معمولی. A typical day page 125. Let's go. 6.14. A typical day. In the morning. 1. Get up. 2. Have breakfast. 3. Take a shower. 4. Go to work. 5. Have a coffee. In the afternoon. 6. Have lunch. 7. Finish work. 8. Go home. 9. Go shopping. 10. Go to the gym. In the evening. 11. Make dinner. 12. Have dinner. 13. Do housework. 14. Watch TV. 15. Take a bath. 16. Go to bed. خب بریم ترجمه کنیم. A typical day یه روز روتین و معمولی. Listen and repeat the phrases. گوش بدید و تکرار کنید عبارت ها رو. In the morning در صبح یا خودمونی صبح. Get up پا شدن. Have breakfast صبحانه خوردن. بچه تلفظ صبحانه رو یاد بگیرید، درست بگید. breakfast breakfast نگید ها. breakfast. شماره 3 take a shower. دوباره دوش یه ذره تلفظش سخته. اوه shower دوش گرفتن. go to work سر کار رفتن. by bus با اتوبوس. by train با قطار. by car با ماشین و etc. Number 5 have a coffee قهوه خوردن. have a coffee. In the afternoon بعد از ظهر، بعد از ظهرها. have lunch نهار خوردن. finish work تموم کردن کار. go home خونه رفتن یا برگشتن به خونه. go shopping خرید رفتن. go to the gym و باشگاه رفتن. Okay, in the evening غروبا در غروب. make dinner شام درست کردن. have dinner شام خوردن. do housework کارای خونه رو انجام دادن. بچه house میشه خونه. work هم یعنی کار. do هم یعنی انجام دادن کارای خونه. do housework. watch TV تلویزیون پاییدن، تماشا کردن. take a bath
حموم کردن take a bath و go to bed یعنی خوابیدن go to bed. خب یه نگاه به عکس‌ها کنیم ببینیم نکته خاصی نداره. روی این جعبه نوشته milk یعنی شیر، اینجا دیگه چیز خاصی نداره. PM بچه یعنی بعد از ظهر، AM یعنی صبح، یعنی از 12 شب تا 12 ظهر میشه AM و 12 ظهر تا 12 شب میشه PM. اینجا هم که نوشته سوپرمارکت. لاکی جیم اسم اون باشگاه هستش. لاکی یعنی خوششانس. اوکی. خب نکته خاصی دیگه نداره. اینجا گفته که make and do فرقشون با هم چی هست. خب بچه خیلی دو تا فعل بسیار پر کاربرد توی انگلیسی هستن. make بیشتر حالت درست کردن میشه و do یعنی انجام دادن یک کاری. make dinner شام درست کردن. make coffee یعنی قهوه درست کردن. but ولی do housework نمیگی make housework. do housework کارای خونه رو انجام دادن. do homework مشق‌ها رو انجام دادن، مشق مدرسه. خب حالا چجوری اینا رو یاد بگیریم؟ تکرار کنید که تو ذهنتون نقش ببنده. make dinner do homework do housework. با تکرار گوشتون عادت میکنه و مثلا غیر از این رو وقتی بشنوید یا بخواید بگید سریع میتونید تشخیص بدید. go with to and the. go with یعنی رفتن با یه نفری، مثلا go with friends با دوستان رفتن. go to یعنی رفتن به، مثلا go to the gym. و go the. خب بریم مثال رو نگاه کنین. go to the gym رفتن به باشگاه. go to the movies رفتن به سینما یا سینما درسته تلفظش، سینما. go to work سر کار رفتن. go to school مدرسه رفتن. go to bed به خوابیدن، به درون تخت رفتن. go home خوابیدن. not go to home. خب بچه home یک کلمه تو انگلیسی که معمولا حرف اضافه نمیگیره، خیلی نمیگیره. مثلا به خونه رفتن توی فارسی هم نمیگیم ما به خونه میریم خونه. go home یا نمیگیم من در خانه هستم، من خونم. اونا میگم مثلا I'm home. home کلا یه کلمه تو انگلیسی که معمولا حرف اضافه نمیگیره یا اگه هم بخواد بگیره خیلی دیگه رسمی میشه. میریم قسمت رو گوش میدیم. Listen and point to the picture. گوش بدید و اشاره کنید به عکس که جمله میگه. مثلا اینجا گفته Lisa has lunch at 1 o'clock. لیسا ساعت 1 بعد از ظهر ناهار میخوره. Lisa has چون سوم شخصه گفته has have تبدیل به has میشه. lunch ناهار at 1 o'clock رأس ساعت 1 و گفته مثلا عکسش رو بگید picture 6 عکس شماره 6 میشه. اینجا هم که گفته که in pairs دو نفره describe Lisa's day توصیف کنید روز لیسا رو. say the times where there are clocks زمانها رو بگید که زمانها رو وقتی بگید که ساعت هستش، اینجایی که clock ساعت گذاشته. خب اینجا هم که مثال زده مثلا she gets up at a quarter to 7 پا میشه در 6:45. a quarter to 7 6:45 she gets up پا میشه. بریم نگاه کنیم. yes 6:45 میشه a quarter to 7 she gets up at a quarter to 7 و she has breakfast بعدش صبحانه میخوره. دیگه اینجا ساعت رو نگفته و ساعتش رو نمیگیم، پس جایی که ساعت clocks ساعت ها رو گفته حتما ساعتش رو میگیم. خب قبل از اینکه برگردیم صفحه 38 میریم این یک تیکه رو هم گوش میدیم. 6.15 Lisa has lunch at 1 o'clock. She finishes work at 6 o'clock. She goes to the gym.
She watches TV. She goes shopping. She goes to work. She does housework. She gets up at 6:45. She goes to bed at 11:30. She makes dinner. She has a coffee. She has dinner at 8:30. خب به عنوان یک تمرین سر کلاسی حتما نگاه به عکس‌ها کنید و باشون جمله بسازید و چون سوم شخص هم هست گرامر درس قبلی خیلی خوب تکرار میشه اینجا. به فعل ها باید یه اس سام شخص اضافه کنید. She goes, she finishes, she has, she goes, she takes, she gets up و الی آخر. اونایی هم که گفت clock ساعت داره حتما ساعتشو میگید. Okay, let's go back to page 38. برمیگردیم صفحه 38. خب برمیگردیم صفحه 38. Part B. Can you remember? Remember یعنی به یاد آوردن. یادتونه؟ میتونید به یاد بیارید. Can you remember? Mime or draw. Mime یعنی همون پانتومیم میشه، یعنی با حالت اشاره. Mime or draw. یا بکشید 5 words 5 verb phrases 5 تا عبارت فعلی رو for your partner to guess یعنی حد زدن، یعنی حالت پانتومیم یا نقاشی 5 تا عبارت فعلی رو واسه یه همکلاسیتون انجام میدید که چیکار کنه؟ guess حدس بزنه. خب اینم یه تمرین بامزه میشه، میتونه باشه. میریم قسمت بعدی. گرامر. adverbs of frequency. adverbs یعنی قیدهای frequency فرکانس تکرار که همون گفتیم همیشه، هیچ وقت، اغلب، معمولاً، بعضی وقتا. خب بریم نگاه کنیم به adverbs of frequency. match sentences 1 to 4 to A to D. گفته جملات 1 تا 4 رو به A تا D وصل کنید، مچ کنید. Number 1. I always get up at 8. من همیشه پا میشم ساعت 8 که گفته این چی میشه؟ C میشه. چرا؟ Because I start work at 9. چون که من شروع میکنم کارمو ساعت 9. I always get up at 8 because I start work at 9. Number 2. I never drink coffee. هیچ وقت قهوه نمیخورم. به نظرتون چرا؟ Because I don't like it. چون خوشم نمیاد ازش، از اون قهوه، از قهوه خوشم نمیاد. پس این میشه چی بچه؟ میشه دی. دی رو اینجا می نویسیم. میریم سراغ جمله بعد. I usually finish work at 6. من معمولا تموم میکنم کارمو ساعت 6. کدوم میشه بچه؟ But on Friday I finish at 3. ولی جمعه ها من ساعت 3 کارمو تمام میکنم. پس این میشه number A. شماره A میشه. Number 4. I sometimes watch TV. من بعضی وقتها تلویزیون نگاه میکنم که این هم خب طبیعتا میشه B. Or I read and listen to music. یا اینکه کتاب میخونم، read کتاب میخونم and listen to music موسیقی گوش میدم. پس اینم میشه B. Okay, let's move on. ادامه میدیم. گفته که go to page 102. برید صفحه 102 و گرامر رو انجام بدید. Alright, page 102 صفحه 102. Adverbs of frequency قیدهای تکرار. یه listening داریم اینجا، بریم listen کنیم. Listen and repeat the examples. گوش بدید و تکرار کنید مثال ها رو. Then read the rules. بعدش بخونید قوانین رو. احتمالاً این جمله رو بگه، این جملات رو بگه که شما باید تکرارش هم کنید. بریم گوش بدیم.
16. I always have breakfast. They usually finish work at 5 o'clock. She sometimes watches TV in the evening. He never eats meat. Does she usually go shopping on Saturday? What time do you usually get up? خب بریم بچه ها سریع جملات رو بخونیم. I always have breakfast. من همیشه صبحونه میخورم. اونا they usually finish work at 5. اونا معمولا کارشون رو تمام میکنن ساعت 5. اون خانومه she sometimes watches TV in the evening. اون خانومه معمولا تلویزیون میبینه غروبا. اون آقا never eats meat. اون آقا هیچ وقت گوشت نمیخوره. never eats meat یعنی گوشت. هیچ وقت نمیخوره گوشت. does she آیا اون خانومه does she usually go shopping on Saturday؟ آیا اون خانومه معمولا خرید میره شنبه ها؟ Saturday شنبه میشه. آیا شنبه ها خرید میره معمولا اون خانومه؟ What time چه ساعتی؟ What time do you usually get up؟ چه ساعتی آیا شما معمولا پا میشید؟ که این جملات رو دوباره برگردید، فایل صوتی رو دوباره گوش بدید و سعی کنید دقیقاً مثل فایل صوتی تکرار کنید و اون تکیه جمله رو نگاه کنید ببینید روی چه کلمه‌ای هستش. اوکی. خب اینجا رو نگاه کنید. always یعنی همیشه 100%. usually معمولا میشه اغلب بیشتر وقتا. sometimes بعضی وقتا. never هیچ وقت. sometimes یعنی گهگاهی بعضی وقتا و never هم یعنی هیچ وقت. never. خب بچه یه چند دونه خودم اضافه میکنم. rarely یعنی به ندرت. rarely یا مثلا اینجا داریم often یعنی مثلا اغلب. often دیگه یا یه دونه هم هستش hardly ever یعنی خیلی مثلا به سختی به ندرت. hardly ever دقیقا همون چی میشه rarely میشه یعنی به ندرت کم. hardly ever rarely. اوکی یه بار دیگه سری میگم. always usually often sometimes rarely hardly ever never. خب بریم اینا رو بخونیم. گفته که be careful مراقب باشید مواظب چی باشید with the position of adverbs of frequency با جایگاهشون کجای جمله قرار میگیرن. I always have breakfast میاد قبل فعل و بعد از فاعل. not نه اینکه always I have breakfast همیشه من مثلا صبحانه میخورم. ببینید تو فارسی بیشتر این اشتباه خیلی تکرار میشه. always پس میره بعد از I always I often I sometimes I rarely I hardly ever I never. این رو اینجوری تکرار میکنید که تو ذهنتون نقش بنده که always و اینا همیشه بعد I میان یا بعد فاعل میان. یه نکته اینجا دیگه گفته Does she usually go shopping on Saturday؟ Does she usually go shopping on Saturday؟ یعنی این درستشه not نه اینکه بگید does usually she. ببینید usually باید بره بعد از she بعد از فاعل و قبل فعل قرار بگیره. usually اول جمله نمیتونه بیاد. اوکی with never البته میتونه بیاد ولی بستگی داره به جملش. with never با never we use a positive verb. never ما تو فارسی میگیم هرگز صبح زود بلند نمیشم. هرگز میاد تو جمله ولی فعلا منفیه. ولی تو انگلیسی never توی جمله مثبت میاد ولی در کل بار معنایی منفی میشه. مثلا من هیچ وقت گوشت نمیخورم یا اون هیچ وقت گوشت نمیخوره اون مرده.
این مرده میگه، اون مرده هیچ وقت گوش. He never eats meat. ببینید eats الان فعلمونه دیگه منفی نشده. همین که never میاد توی جمله خودش یعنی جمله منفی شده و فعل هم همون حالت سوم شخص رو ببینید داره. اوکی، میریم صفحه بعدی. پس ببینید never هیچ وقت ما توی جمله منفی اون رو نمیبینیم. page 103 6b. بریم 6b رو حل کنیم. خب بچه اینجا رو نگاه کنید. گفته که order the words to complete the sentences. کلمات رو بشینید که جملات رو کامل کنید. drink never coffee I. خب فاعل که میاد اول جمله I، بعدش قید تکرار never و بعدش فعل drink و drink چی؟ drink coffee. I never drink coffee after dinner. من بعد شام هیچ وقت قهوه نمی نوشم. خب number one. husband goes my sometimes. فاعلش کدومه؟ my husband. شوهرم sometimes بعضی وقتا go to اینجا goesش رو نذاشتم goes to gym. شوهرم بعضی وقتا میره به باشگاه. number two. take always I. خب I میاد اول، always بعدش، قید تکرار بعد فاعل میاد و take هم میره بعدش. I always take a shower in the morning. من همیشه صبح همیشه یه دوش میگیرم. usually we have. we فاعل usually بعدش و فعلم have. we usually have breakfast at home. ما معمولا صبحانه رو خونه میخوریم. go I never. I میاد اول، فاعل never بعدش و go هم فعلش میره بعدش. I never go to bed before 12. من قبل 12 هیچ وقت نمیخوابم. usually go they do. سوالیه، do میاد اول، do فاعلش do they بعدش فعل قید تکرار میاد. do they usually و فعل do they usually go to work by bus. آیا اونا معمولا با اتوبوس میرن سر کار؟ شماره 6. Jan has sometimes. Jan فاعل میاد اول، sometimes با has باید جاشون عوض بشه. Jan sometimes has a sandwich for lunch. یعنی جن معمولا که نه، بعضی وقتا واسه نهار یه ساندویچ میخوره. اینجا سوالیه، پس دو یا داز باید اول جمله. does خب does چی؟ آیا چی؟ آیا رستوران. does the restaurant آیا رستوران بعدش قید تکرار usually و بعد قید تکرار فعل. does the restaurant usually close late. آیا رستوران معمولا دیر میبنده. و قسمت بعد goes she never. she میاد اول، never بعدش و goes هم فعل میره بعد غیر تکرار. she never goes shopping after work. اون خانومه هیچ وقت بعد کار نمیره خرید. usually I do. I میاد اول، قید تکرار بعدش و do هم میره بعد غیر تکرار. I usually do مایش اضافه است. I usually do my homework on the weekend. من بیشتر وقتا معمولا مشقامو انجام میدم آخر هفته. on the weekend توی آخر هفته. و اینجا بچه آی میاد اول، قید تکرار بعد فاعل و فعلم بعد قید تکرار. I sometimes make fish for dinner. من بعضی وقتا واسه شام ماهی درست میکنم. میایم قسمت این ور، گفته complete the sentences in the simple present. توی حال ساده که گرامر درس قبل بود جملات رو کامل کنید. use a verb from the list. یک فعل از داخل لیست انتخاب کنید. and the adverb in parentheses. و قیدهای تکرار رو توی پرانتز باید اونجا بذارید. نکته چی بود؟ نکته این بود که قیدهای تکرار بعد از فاعل میان یا قبل از فعل. خیلی راحته. بریم این قسمت رو انجام بدیم.
خب بریم این قسمت رو هم بخونیم. اگه ترجیح میدید خودتون اول اینها رو انجام بدید، بعد بیاید ویدیو رو چک کنید. Number 1 خودش مثالش رو بخونیم. He never eats meat for lunch. Never. He never eats. گفتیم never نکتهش اینه که با جمله مثبت میاد. Number 1 Alex sometimes goes to bed very late. Alex بعضی موقع خیلی دیر میره توی تخت خواب، یعنی دیر میخوابه. We always do housework on weekends. ما همیشه آخر هفته کارهای خونه رو انجام میدیم، یا کارهای خونه رو همیشه آخر هفته انجام میدیم. Do you usually have lunch at home on weekends? آیا شما معمولاً توی خونه نهار میخورید آخر هفته ها؟ I never take a bath. من هیچ وقت حموم نمی کنم. I always take a shower. من همیشه دوش میگیرم. My sister always gets up. My sister always gets up early. خواهرم همیشه زود پا میشه. I never speak English at work. من سر کار هیچ وقت انگلیسی صحبت نمی کنم. We sometimes watch TV after dinner. ما بعضی وقتا بعد شام تلویزیون نگاه میکنیم. They never drink coffee in the evening. اونا هیچ وقت هرگز قهوه نمی نوشن غروبا. Does your husband usually finish work at 7:30 p.m.? آیا شوهرت معمولاً کارشو ساعت 7:30 غروب تموم میکنه؟ Number 10 We sometimes drink tea with milk. ما بعضی وقتا چای رو با شیر میخوریم. But I prefer it with lemon. ولی من اون رو با لیمو ترجیح میدم. واژه prefer یعنی ترجیح دادن. اوکی، خب این از گرامر. برمیگردیم صفحه page 38. اوکی، page 38 این قسمت رو انجام دادیم. page 39 pronunciation ی. خب بریم گوش بدیم. 617 راجبه sentence rhythm ریتم جمله هم هست که کجاشو محکم بگیم، کجاشو با تکیه بگیم و کجاشو تون صدامون رو بیاریم پایین. Listen and repeat the words and sounds. گوش کنید و تکرار کنید کلمه ها و صداها رو. اوکی. 6.17 Yacht. Yes. You. Young. Yellow. You. Usually. University. Uniform. Beautiful. 6.18 What time do you usually have lunch? At 1:30. What time do you usually have dinner? At about 8 o'clock. What time do you usually go to bed? At 11:30. خب بریم یه بار خودمون هم بخونیمش. یات سی و اچ خونده نمیشه. یات میشه قایق، از این قایق‌ها. yes بله. you شما. young جوون. yellow زرد. و صدای you usually معمولاً بیشتر وقتها. university دانشگاه. university uniform لباس فرم. و beautiful زیبا. و جملات هم که گوش دادید اینا رو دوباره برگردید گوش بدید و دقیقا اون ریتم رو کپی کنید. خب اینجایی که بولد کرده رو باید محکمتر بگید و اونجایی که کم رنگه رو خیلی سریع ازش رد میشید. ترجمه کنیم. What time do you usually have lunch? What time do you usually have lunch? چه ساعتی آیا شما معمولا نهار میخوری؟ At 1:30.
at 1:30 ساعت 1:30. What time do you usually have dinner? What time do you usually have dinner? چه ساعتی آیا شما شام میخوری؟ At about 8 o'clock. At about 8 o'clock. حدودای at about یعنی حدودای. At about حدودای 8 o'clock. حدودای ساعت 8. What time do you usually go to bed? What time do you usually go to bed? چه ساعتی آیا شما معمولا میخوابی به توی تخت خواب؟ At 11:30. At 11:30 در ساعت 11:30. Okay. Part C. Ask and answer the questions with a partner. پرسش و پاسخ داشته باشید. کدوم سوالها رو با دوستتون؟ همین سوالها رو گفته که با دوستتون انجام بدید. Part D. In pairs. دو نفره. جفت. Make true sentences. جملات true صحیح بسازید. About you. راجب خودتون. Use always, usually, sometimes or never. از معمولاً بعضی وقتا اشتباه گفتم همیشه بچه always یعنی همیشه usually معمولاً بیشتر وقتا sometimes بعضی وقتا or never یا هیچ وقت. جملات رو بخونیم. Listen to the radio in the car. گوش دادن به رادیو توی ماشین. Read a newspaper in the morning. صبح روزنامه خوندن. Speak English outside class. بیرون از کلاس انگلیسی صحبت کردن. Watch TV in the evening. غروبا تلویزیون نگاه کردن، تماشا کردن. Have a big lunch. یک ناهار مفصل خوردن. Do housework on the weekend. کارهای خونه رو آخر هفته انجام دادن. Eat fast food. fast food خوردن. Drink espresso. اسپرسو نوشیدن. اینجا مثال زده I always listen to the radio in the car. من همیشه رادیو رو توی ماشین گوش میدم. I listen to pop music. من به موسیقی پاپ گوش میدم. Part 5 قسمت پنجم Speaking and Writing مهارت صحبت کردن و نوشتن. A. Use the pictures and vocabulary bank a typical day page 125 to tell your partner about your typical evening. از لغت‌های این صفحه استفاده کنید که به همکلاسیتون راجع به غروب معمولی، غروب تیپیکال یا غروب روتینتون راجبش صحبت کنید. Use adverbs of frequency. از قیدهای تکرار استفاده کنید. I never make dinner. من هیچ وقت شام درست نمی کنم. My father makes dinner. بابام شام درست میکنه. We usually have dinner at 8:30. ما معمولا شام ساعت 8:30 میخوریم. Part B. Write about your typical morning. بنویسید راجع به صبح تیپیکالتون and afternoon و بعد از ظهر تیپیکالتون روتینتون. Use adverbs of frequency and time words. از لغت‌های مربوط به زمان و قیدهای تکرار استفاده کنید. منظورش چیه به نظرتون؟ منظورش اینه. خب بچه از این کلمه میتونید استفاده کنید از اینجا. In the morning یعنی صبح. In the afternoon بعد از ظهر. In the evening غروبا. At night شبا. اینا میرن آخر جمله. After dinner بعد شام میتونه اول یا آخر جمله باشه. After breakfast بعد صبحانه. Then بعدش. After that بعدش. Next بعدش که اینا دو تا جمله رو به هم وصل میکنن. اوکی. میریم این قسمت این بر چی داریم؟ Video listening. یه ویدیو که باید تماشا کنیم و خب اینجا گفته که A day in the life of a New York tour guide. یک روز در زندگی یک راهنمای تور نیویورکی. Tour guide. guide یعنی راهنما. تور هم یعنی تور. life هم که یعنی یعنی زندگی. A day in the life. یه روز در زندگی راهنمای تور نیویورکی. Part A. Look at photos A to F.
به عکسای A تا F نگاه کنید. From the video از توی ویدیو A از ویدیو بچه اسم ویدیو چیه؟ A day in the life of a New York tour guide with a partner با دوستتون. Number the photos 1 to 6 شماره بزنید عکس‌ها رو از 1 تا 6. Watch the video and check your order ویدیو رو تماشا کنید و اون ترتیبتون رو چک کنید. و قسمت C هم گفته watch again mark the sentences true or false دوباره به نگاه کنید و جملات رو true یا false شماره بزنید، مارک کنید، علامت بزنید. و قسمت D هم دوباره گفته watch some extracts from the video یه سری تیکه ها از ویدیو رو نگاه کنید. Complete the sentences with a time word or phrase جملات رو با یک کلمه یا عبارت زمانی پر کنید. و قسمت ای هم گفته Do you think Peter's job is easy or difficult به نظر شما به نظر شما Peter's job شغل پیتر is easy or difficult راحته یا سخته؟ Why چرا؟ اوکی بریم ویدیو رو تماشا کنیم. Hi, I'm Louisa. I'm in New York. I'm from England, but I'm here to learn about the life of a tour guide. Peter Greenwald is a New York tour guide. He lives in a small apartment in Brooklyn. He usually gets up at 8 o'clock. Peter has a big breakfast. He usually has fruit and cereal. And sometimes he has an omelet. He leaves the house at 9 o'clock. Peter works for a company called Real New York Tours. His tours always begin in Times Square. Every morning he goes there by subway. Peter usually arrives at about 9:45. He meets his group and tells them about the tour. At 10 o'clock, the tour begins. Peter takes them to places of interest all around Manhattan. Is this part right here. People come to New York just to They have lunch in Greenwich Village. Peter usually has a real New York pizza. The tour ends on Wall Street. After work, Peter takes the subway back to Brooklyn. Then he relaxes. He usually reads a book. Sometimes he watches TV. He goes to bed at about 11 o'clock.
He needs to sleep. Every day, he walks about 6 miles. Peter is an excellent tour guide. He loves his job and he loves New York. خب بچه بریم حالا که ویدیو رو نگاه کردید من بهتون پیشنهاد میکنم برگردید 2-3 بار ویدیو رو نگاه کنید. حالا ویدیو رو نگاه کردیم، متنش هم من آوردم اینجا قرار میدم، بریم متنش رو نگاه کنیم، لغت‌های جدیدش رو بگیم. A day in the life of a New York tour guide. یک روز در زندگی یک راهنمای تور نیویورک. L بچه لوئیسا، N narrator یا narrator یعنی راوی و P هم که پیتر میشه. خب L کی میشد؟ لوئیسا یا لوئیزا. میگه که I'm Louisa. I'm in New York. سلام من لوئیسا هستم، توی نیویورکم. I'm from England. من اهل انگلستان هستم. But I'm here to ولی اینجا هستم که learn about the life of a tour guide. اطلاع پیدا کنم راجب زندگی یک راهنمای تور. خب این هم که راوی میشه Peter Greenwald is a New York tour guide. پیتر گرینوالد یک راهنمای تور نیویورکه. He lives in a small apartment in Brooklyn. او زندگی میکنه در یک آپارتمان کوچیک در بروکلین. He usually gets up at 8 o'clock. اون معمولا ساعت چند پا میشه؟ 8. و Peter has a big breakfast. یه صبحانه خیلی مفصل میخوره. He usually has fruit and cereal. او معمولا بگید میوه و غلات میخوره. And sometimes he has an omelet. بعضی وقتا هم اون یک املت میخوره که اینجا بچه میشه number 1. He leaves the house at 9 o'clock. ساعت 9 خونه رو ترک میکنه. He leaves ترک میکنه خونه رو در ساعت 9. Peter works for a company called Real New York Tours. اون واسه یک شرکت به اسم Real New York Tours کار میکنه که این میشه number 2. He goes there by subway. با مترو میره اونجا. Peter usually arrives at about 9:45. حدودای ساعت 9:45 میرسه اونجا. He meets his group and tells them about the tour. اون ملاقات میکنه گروهشو و بهشون میگه راجب تور. At 10 o'clock ساعت 10. خب شماره 3 اینجا فکر کنم منظورش همون meet بود. Meet his group. گروهشون رو میبینه و راجبشون صحبت میکنه. At 10 o'clock ساعت 10 the tour begins. تور چی میشه؟ شروع میشه. اینم فکر کنم میشه شماره 4. Okay guys let's go. خب بچه ها شروع کنیم. Peter takes them to places of interest all around Manhattan. Places of interest. بچه این of interest میتونه یه پسوندی باشه که بعد از یک صفت باشه که بعد از یک کلمه بیاد، یعنی مورد علاقه. of interest یعنی مثلا میتونید بگید مثلا کتاب مورد علاقه میشه book of interest. جای مورد علاقه place of interest. یا شخص مورد علاقه person of interest. Peter takes them. پیتر میبره اونا رو به places of interest. جاهای مورد علاقه جالب all around Manhattan. سر تا سر منهتن که کجا میشه؟ فکر کنم همین 4 بشه و شماره 5 هم که توی مترو برمیگرده. Central Park is over 150 years old. Central Park حدود 150 سال تقریبا قدمت داره. بیش از 150 سال قدمت داره. They have lunch in Greenwich. اینو بچه Greenwich نگفت، گفت Greenwich Village. اونها ناهارو توی گرینیچ روستای، حالا روستا که نمیشه گفت، دهکده گرینیچ صرف میکنن. Peter usually has a real New York pizza. پیتر معمولا یک پیتزای نیویورکی واقعی میخوره.
The tour ends in Wall Street. تور تموم میشه تموم میشه پایان مییابد در وال استریت. اوکی شماره 5 نرسیدیم هنوز. After work Peter takes the subway. بعد از کار پیتر سوار مترو میشه. Takes the subway. سوار مترو میشه. Back to Brooklyn. و برمیگرده به بروکلین. Then he relaxes. بعدش چیکار میکنه؟ بعد از اینجا ریلکس میکنه، واسه خودش استراحت میکنه. He usually reads a book. اون معمولا یه کتاب میخونه. Sometimes he watches TV. بعضی وقتا هم اون تلویزیون نگاه میکنه. He goes to bed at about 11 o'clock. حدود ساعت 11 میره به تخت خواب، یعنی میخوابه. He needs to sleep every day. He needs to sleep نقطه. He needs to sleep. نیازه که باید بخوابه. Every day هر روز. He walks about 6 miles. حدود 6 مایل. 6 مایل قدم میزنه که تقریبا میشه 9 کیلومتر. Peter is an excellent tour guide. پیتر یک راهنمای تور خیلی عالیه. Excellent. He loves his job. اون عاشق شغلشه. And he loves New York. و عاشق نیویورک. خب بچه بریم این سوالا رو جواب بدیم. چرا true and چرا false هن؟ Number 1. Peter lives in an apartment in Brooklyn. پیتر توی یه آپارتمان توی بروکلین زندگی میکنه. درسته یا نه؟ Apartment in Brooklyn. درسته. He lives in a small apartment in Brooklyn. So number 1 is true. Number 2. He gets up at 7 o'clock. ساعت 7 پا میشه. بچه ساعت 7 پا میشه. No, he usually gets up at 8 o'clock. ساعت چند پا میشه؟ ساعت 8 پا میشه. پس روی زیر 7 خط میکشیم چون این غلطه. Number 3. He usually has an omelet for breakfast. معمولا واسه صبحانه املت میخوره. آیا املت میخوره؟ No. He usually has fruit and cereal. And sometimes he has an omelet. پس اینم چیه؟ This is false. Not an omelet. املت نیست. خب بذار یه خط دقیق تر بکشم. Okay. And number 4. He works for a company called Real World Tours. اون واسه یک شرکت به اسم Real World Tours کار میکنه. Is it Real World Tours? No. It's Real New York Tours. So this is also false. این هم اشتباهه. Number 5. His tours begin at 11 o'clock. ساعت 11 تورش شروع میشه. خب بچه میبینید begin کلیدواژه‌مون begin شروع میشه. At 10 o'clock ساعت 10 شروع میشه. Not at 11. نه ساعت 11. Number 6. He usually has a sandwich for lunch. معمولا واسه نهار ساندویچ میخوره. Is it true؟ درسته؟ Where? No. He usually has a real New York pizza for lunch. پس واسه نهار پیتزا میخورن نه ساندویچ. This is false. Number 7. The tour ends on Wall Street. Yes. The tour ends in Wall Street. Peter goes home by subway. Does Peter go home by subway? Yes. Peter takes the subway back to Brooklyn, back home. This is true. Number 9. In the evening, غروبا, he reads or watches TV. یا کتاب میخونه یا reads a book یا sometimes watches TV. This is true. Number 10. Every day, هر روز, he walks about 10 miles. Is it 10 miles? No, it's just 6 miles. This is also false. خب این قسمت هم بریم ببینیم. Watch some extracts from the video. یه سری تیکه ها از ویدیو ببینید و جای خالی رو با اصطلاحات و لغت‌های زمانی پر کنید.
Every morning, he goes there by subway. After work, Peter takes the subway back to Brooklyn. Then he relaxes. خب معنیاشون Every morning he goes there by subway. هر روز صبح میره اونجا با مترو. After work بعد از کار Peter takes the subway back to Brooklyn. پیتر مترو رو میگیره و برمیگرده به بروکلین. سوار مترو میشه. Then he relaxes و بعدش ریلکس میکنه. خب قسمت ای هم گفته Do you think Peter's job is easy or difficult? به نظر شما Do you think به نظر شما شغل پیتر راحت یا سخته؟ چرا؟ دلیل میگید سر کلاس باید صحبت کنید. قسمت اینجا گفته Words and phrases to learn. برید صفحه 131 و لغت‌ها و عبارات جدید این درس رو 6B رو یاد بگیرید. بریم صفحه 131. Okay, this is page 131. Are you a morning person? Are you a morning person? آیا شما یه آدم صبحی هستید؟ یعنی سحرخیزی هستید؟ کلاً صبح رو دوست دارید؟ اینجور برداشتی میشه ازش داشت. What time do you get up? What time do you get up? چه ساعتی؟ ساعت چند پا میشی؟ At 8 o'clock. At 8 o'clock. در ساعت 8. He gets up at about 9:30. اون معمولاً ساعت 9:30 پا میشه. Feel tired. احساس خستگی کردن. خسته بودن. On the way to work. سر راهی که میریم سر کار. فارسیش چی میشه بچه؟ On the way to work. توی راه سر کار. در راه سر کار یا مثلا سر راه میشه on the way to work. way بچه یعنی راه. work هم یعنی کار. یعنی سر راهی که میریم سر کار. after work بعد از کار. every morning هر روز صبح. then بعدش a tour guide یه راهنمای تور. an apartment یا آپارتمان. the subway مترو. an omelette یا املت. و it's delicious خیلی خوشمزه است. delicious یعنی خوشمزه است. برمیگردیم به صفحه 38. خب اینم از صفحه 39. اینم از این درس و حالا نوبت چیه به نظرتون؟ نوبت کتاب کاره. میریم سراغ کتاب کار این درس. 6. B. Good morning, good night. یه quote اینجا داریم، یه نقل قول. گفته که think in the morning صبح فکر کن. act in the afternoon بعد از ظهر act کن یعنی انجام بده، اجرا کن. eat in the evening غروبا غذا بخور. sleep at night شبا هم استراحت کن، بخواب. که از کیه؟ ویلیام بلیک British poet and artist. poet بچه یعنی چی؟ یعنی شاعر poet و artist هم یعنی هنرمند. که این چی بود؟ یه quote بود، یه نقل قول بود. بیریم قسمت 1 vocabulary واژگان. a typical day. complete the verb phrases کامل کنید عبارتهای فعلی رو. get up بیدار شدن. finish work تمام کردن کار. go shopping خرید رفتن. take shower دوش گرفتن. do housework کار خونه رو انجام دادن. make dinner شام درست کردن. watch TV تلویزیون تماشا کردن. و go to bed یعنی خوابیدن یا مثلا به تخت خواب رفتن. خب اینم از این قسمت. Part B write the words in the chart. کلمه های توی لیست رو توی چارت بنویسید که کدوما با have میاد کدوم با go میاد. breakfast یعنی صبحانه. have معنی داشتن و خوردن هستش که اینجا بیشتر منظور خوردنه. have breakfast صبحانه خوردن. have a coffee یه قهوه خوردن. have dinner شام خوردن. have lunch نهار خوردن. have a sandwich ساندویچ خوردن.
go to bed خوابیدن. go home به خونه رفتن. go to school به مدرسه رفتن. go to the gym به باشگاه رفتن. go to work سر کار رفتن. اینجا هم که گفته complete the text with the correct verbs. متن رو با فعل‌های صحیح چیکار کنید؟ کامل کنید. یه فعل اضافه که این میشه I'm Mike. من مایکم and I'm a factory worker. و من یه کارگر کارخونه هستم. I work at night. شبا کار میکنم and I sleep during the day. و روزا هم میخوابم. During بچه یعنی طی. During طی روزا میخوابم. I finish work at 8 o'clock in the morning. من ساعت 8 صبح کارم فینیش میشه، تمام میشه. and then و بعدش I go home میرم خونه and I go to bed و میگیرم میخوابم. I get up at about 4 o'clock in the afternoon. من حدودای ساعت 4 بعد از ظهر پا میشم. I have a big breakfast. من یه صبحانه خیلی مفصل بزرگ دارم میخورم. من ببینید دارم خودم هم هی اشتباه میکنم، میگم من دارم. من میخورم چون have تو این درس یعنی خوردن. من یه صبحانه خیلی توپ میزنم بر بدن، اینجوری بخوایم بگیم. eggs, potatoes, sausages and of course a lot of coffee. تخم مرغ، سیب زمینی، سوسیس و البته یه عالمه قهوه. Then I go to the gym after breakfast و میرم باشگاه بعد از صبحانه. Then I have a shower و بعدش یه دوش دارم. بچه همیشه take a shower بود ولی اینجا have a shower. I have a shower یه دوش میگیرم and I watch TV و تلویزیون نگاه میکنم. At 7 o'clock در ساعت 7 in the evening 7 غروب I have dinner شام میخورم. Then I go to work again و بعدش دوباره میرم سر کار. Part 2 pronunciation. you sentence rhythm صدای یه و یو و ریتم جمله. بریم گوش بدیم. اونایی که چک هستش تیک هستش چیک میزنیم و اونایی هم که صدای یه داره چیکار میکنیم؟ گفته که اونایی که صدای یه میدن رو تیک بزنید. خب خیلی راحته، البته ما گوشش هم میدیم. yellow, factory, young, yogurt, ugly, easy, boy ولی یه آخره. your, gray, yes. اینایی که وای اولش داره تیک میخوره. و دوباره گوش بدید و کلمات رو تکرار کنید. listen and check. گوش بدید و تیک بزنید. چیا رو؟ the words کلماتی که have the u sound صدای u میده اولشون. u حرف u نه ها بچه ها، صدای u. usually, umbrella, study, university, uniform, number, beautiful, future, newspaper, hurry. البته نه فقط اولشون و بلکه داخلشون هم، مثل beautiful, future. خب و گفته گوش بدید دوباره و کلمات رو تکرار کنید. بریم 6.3 و 6.4 رو گوش بدیم. 6.3 File 6B Pronunciation A 1. Yellow 2. Factory. 3. Young 4. Yogurt. 5. Ugly 6. Easy. 7. Boy 8. Your. 9. Gray 10. Yes. 6.4 File 6B Pronunciation C 1. Usually 2. Umbrella.
3. Study. 4. University. 5. Uniform. 6. Number. 7. Beautiful. 8. Future. 9. Newspaper. 10. Hurry. خب لغت ها رو یه بار ترجمه کنیم. زرد، کارخونه، جوون، ماست، زشت، آسون، پسر، مال شما، خاکستری، بله، معمولاً، چتر، مطالعه کردن، دانشگاه، لباس فرم، شماره، زیبا، آینده، روزنامه و عجله کردن. بچه دوباره برگردید اینا رو هی گوش بدید که لهجه و تلفظتون خوب بشه. میریم سراغ قسمت بعدی، باز لیسنینگه. بریم این قسمت هم گوش بدیم و جای خالی رو پر کنیم. خب من این یه تیکه رو درست کنم. اوکی let's listen. بریم گوش بدیم. 6.5 File 6B Pronunciation E 1. I start work at 9 in the morning. 2. She has a coffee at 10:15. 3. They have a sandwich at a cafe. 4. You finish work at 6:30. 5. We do housework on the weekend. 6. He watches TV in the evening. خب از شما خواسته که دوباره گوش بدید و ریتم جمله رو جملات رو ریتمشون رو دقیقاً همون جوری که گفته بگید. قسمت بعدی grammar adverbs of frequency، قیدهای تکرار. گفته که جملات رو بازنویسی کنید و از لغات داخل پرانتز استفاده کنید. Rewrite the sentences, use the words in parentheses. میریم میخونیم. I get up early, always. I always get up early. Yasmin goes to school by bus. Yasmin usually goes to school by bus. You do housework. You never do housework. They have fish for dinner. They sometimes have fish for dinner. Andy has lunch at home. Andy always has lunch at home. I never watch TV in the morning. اشتباه، بذارید اول خودشو بخونم. I watch TV in the morning. I never watch TV in the morning. We go shopping on weekends. We sometimes go shopping on weekends. They have coffee for breakfast. They usually have coffee for breakfast. خب ترجمه ها. من همیشه زود پا میشم. یاسمین یا یاسمن معمولاً با اتوبوس میره مدرسه. تو هیچ وقت کارهای خونه رو انجام نمیدی. اونا معمولاً واسه شام ماهی میخورن. اندی خونه ناهارش رو میخوره همیشه. من هیچ وقت صبح تلویزیون نگاه نمی کنم. ما بعضی وقتا آخر هفته میریم خرید و اونها معمولاً واسه صبحونه قهوه میخورن. خب part B, look at the chart and complete the sentences. نگاه به چارت کنید. Diego, Jen. بچه میبینید چند تا تیک خورده. 1, 2, 3, 4, 5. 5 checks. 5 تا تیک خورده که میشه always. 3 تا تیک خورده. 3 checks usually. 1 check sometimes بعضی وقتا و 1 cross. یه ضرب در خورده. Never.
go to the gym باشگاه رفتن. خب دیگو نمیره، باید بگیم دیگو never goes to the gym. ببینیم کجا نوشته. He اولیه Diego never goes to the gym. خب بعدی بچه ها جن پس همیشه میره، باید بگیم جن always goes to the gym. جن always goes to the gym. میریم بعدی. یه تیک چی بود بچه ها؟ sometimes. Diego sometimes reads magazines. He sometimes reads magazines. به جای اسامی هی یا شی آورده. اولی رو دیگو و جن گفته و بقیه رو از ضمیر استفاده کرده. خب جن چی بچه ها؟ read magazinesش چند how often چند وقت یه بار هستش؟ usually. Jen usually reads magazines. She usually reads magazines. Okay. Watch soccer on TV. توی تلویزیون فوتبال دیدن. Diego always watches soccer on TV. He always watches soccer on TV. What about Jen? Jen چطور؟ Jen sometimes watches. She sometimes watches soccer on TV. و آخری get up early. زود پا شدن. Diego usually gets up early. What about Jen? Jen چطور؟ Jen never gets up early. So Diego usually gets up early, but ولی Jen never gets up early. هیچ وقت زود پا نمیشه. Write about your typical evening. راجع به غروب روتینتون بنویسید که این رو باید خودتون بگید. از قیدهای تکرار استفاده کنید مثل این. I always make dinner for my family. من همیشه واسه یه خانواده‌ام شام درست میکنم. We usually eat at 7. ما معمولا ساعت 7 غذا میخوریم و Part 4. Words and phrases to learn. لغات، کلمه ها و عبارات واسه یادگیری. خب اینها رو توی کتاب کارم انجام دادیم. بدون ترجمه این قسمت میریم سراغ خود conversations، یعنی گفتگوها. Part 1. Are you a morning person? تو یک آدم سحرخیزی؟ Yes, I get up at 6 every day. آره من هر روز ساعت 6 پا میشم. قسمت بعدی گفته که ببینید اول جوابشو میکنم. I usually get up at 9:30. من معمولا 9:30 حدودای 9:30 پا میشم. I don't get up early. من زود پا نمیشم. خب سوالش چی بوده؟ What time do you get up? ساعت چند پا میشی؟ What time do you get up? قسمت بعدی What time does Harry get up? ساعت چند آیا هری بیدار میشه یا پا میشه کلن؟ He gets up about 8. او حدودای ساعت 8 پا میشه. He gets up about 8. Number 4. What do you do on the way to work? توی راه سر کارت چیکار میکنی؟ I usually read a magazine on the bus. من معمولا یک روزنامه خونم توی اتوبوس. Part 5. What do you have for breakfast? واسه صبحونه چی داری؟ I have cereal and orange juice every morning. من غلات و آب پرتقال میخورم. نگفتم دارم، دوباره گفتم دارم. چی میخوری واسه صبحانه؟ من میخورم غلات و آب پرتقال every morning هر روز صبح. Why do you go to bed at 8:30? چرا ساعت 8:30 میخوابی؟ It's very early. خیلی زوده. Because I always feel tired after work. چون که همیشه بعد از کار feel tired احساس خستگی میکنم. Always هم یعنی همیشه. خب good job. خسته نباشید. یه سری تمرین ها توی تیچر گاید هستش. بریم سریع اینا رو انجام بدیم. انجام که نه، فقط یه نگاه زود بهشون، یه نگاه خیلی سرسری بهشون بندازیم. خب صفحه 147 صفحه 147. اینجا بچه ها گرامر، اینها رو معلمتون باید به عنوان extra activity، فعالیت
فوق برنامه به شما بده. گفته که complete the sentences with an adverb of frequency. این جملات رو با یکی از قیدهای تکرار کامل کنید. نگاه به تصاویر کنید و ویدیو رو استاپ کنید و خودتون کاملش کنید. 5 تا تیک میشه always، 4 تا تیک میشه usually، 2 تا تیک میشه sometimes و هیچ تیکی میشه never. اوکی. خب صفحه بعدی 185 هستش. صفحه 185 6B communicative مربوط به ارتباط برقرار کردنه. خب اینم از سوالاش. گفته what do you usually do؟ شما معمولا چی کار میکنید؟ I usually have cereal for breakfast. What about you؟ شما چطور؟ I always have cereal for breakfast. I love cereal. گفته که این جملات رو کامل کنید با دوباره قیدهای تکرار و یه فعل. فعل مثلا واسه cereal یعنی غلات چی میاد؟ فعل have میاد یعنی خوردن. یا مثلا تیوی بچه بگید چی میاد؟ watch TV. خب یه نگاه بهش بندازید. و قسمت بعدی هم که گفته complete the sentences with always دوباره گفته همینجوری پر کنید. این قسمت مربوط به دانش آموز A بود و این قسمت هم مربوط به دانش آموز B که اینها یک کار 2 نفره هستش. خب و قسمت بعدی هم صفحه 219. خب این قسمت هم مربوط به واژگانه. What's the word؟ اون کلمه چیه؟ I usually go something at 5 o'clock. من معمولا میرم کجا ساعت 5؟ home. که این رو خودتون باید حدس بزنید. بچه اینجا ویدیو رو استاپ کنید چون 3-4 ثانیه دیگه جوابا رو بهتون نشون میدم. خودتون باید حدس بزنید و اگه نتونستید حدس بزنید جوابا اینجا هستن. جوابا اینجا هستن. میبینید؟ بزرگترش میکنم. جوابا رو اینجا میتونید ببینید. مثلا شماره 2 میشه work، سر کار. Do you go to work by train؟ آیا با قطار میری سر کار؟ و الی آخر. خب اینم از این قسمت. Good job everyone. خسته نباشید. See you in 7A. توی بخش بعدی حالا اگه 7A باشه میبینمتون. Goodbye.